انسان چیزی نیست مگر آنچه که از خویش می‌سازد. چنین است اولین اصل اگزیستانسیالیسم. ژان پل سارتر. اگزیستانسیالیسم تو پاریس، تو فرانسه بعد از جنگ جهانی دوم شروع شد. حول و هراس جنگ عامل واکنش‌های اگزیستانسیالیسم معاصر در فلسفه و هنر و ادبیات شد. جهان از مرگ حدود 72 میلیون انسان از جمله چند میلیون نفر تو اردوگاه‌های نازی با استفاده از سلاح‌های اتمی برای نخستین بار بهت زده بودند. میونه کلام بگم که قبل از شروع شدن کامل ویدیو حتما کانال ماکست رو سابسکرایب کنید و برامون لایک کنید، کامنت بذارید و بگید که دوست دارید در ادامه راجع به چه موضوعاتی صحبت کنیم براتون و با همون نظراتتون رو به اشتراک بذارید. مرسی. بریم سراغ ادامه ویدیو. ژان پل سارتر رو سیمون دوبوار و آلبر کامو توی فرانسه تحت اشغال آلمان زندگی کردن و در نهضت مقاومت ضد نازی فرانسه شرکت داشتن و در مورد اون وحشت‌های نزدیکی که براشون اتفاق افتاده بود نوشتن که عمیقاً این سه نفر تجربیات خودشون از جنگ رو به رشته تحریر درآوردن. تفکر اگزیستانسیال توی کافه‌های فرانسه بین ناشناسان نویسان و رمان نویسا و شاعران و موزیسین و هنرمندا و فیلسوفا پا گرفت. جنگ و به ویژه تأثیر غرب روی احساسات و آرمان‌های افراد اتفاق افتاد. فناوری به کمک انسان اومده بود که به زودی چنان نیروی رو براشون فراهم کرده بود که باعث میشد که آهنگ زندگیشون رو با ضرب آهنگ اون میزان کنه. به سبب فناوری، به سبب جنگ، به سبب ناموفق بودن نهادهای دینی، مردم خصوصیت انسانی خودشون رو به نحو چشمگیری از دست میدادن. مردم به جای اینکه ذهن باشن به عین تبدیل میشدن و از من به آن تبدیل میشدن. احساس متفکران اگزیستانسیالیستی این بودش که وقتی که ما همدیگر رو به چشم عین و نه ذهن ببینیم، خطر دیدگاه مکانیستی نسبت به انسانیت ما رو تهدید میکنه. چنین دیدگاهی به همراه دهه‌ها از خود بیگانگی و ترس رو براشون به وجود میاره. این گروه از روشنفکرها میخواستن نگرش‌ها رو عوض کنن تا مردم رو به عنوان افراد واقعی دیده بشن. فیلسوفای اگزیستانسیال نظام فلسفی خاصی ندارن به خاطر اینکه نظام مکانیستی براشون اتفاق افتاده. عقاید اگزیستانسیال در مورد مذهب و سیاست متفاوته. این فیلسوفا ممکنه مذهبی یا لاادری باشن یا ملحد باشن و برخی دیگه‌شون هم لیبرالن و برخی دیگه‌شون اصلا محافظه‌کارن. اگرچه بسیاری از دیدگاه اونا با هم دیگه متفاوته ولی همشون در مورد اهمیت موارد زیر اشتراک دارن. 1. معنا. 2. آزادی. 3. زیستن. 4. از خود بیگانگی. 5. فایده پذیری. اگزیستانسیالیست‌ها در مقابل بی‌هویتی عملی به طبیعت انسان، زندگی دروغ فرد رو مورد توجه قرار دادن. من که هستم؟ زندگی من چه معنایی داره؟ چرا احساس گناه میکنم؟ ترس من چه علتی داره؟ من چه باید بکنم تا شخصی که میخواهم باشم؟ انسان سری سوالات دارن که هیچ پاسخ عینی و علمی برای این پرسشاشون وجود نداره. اگزیستانسیالیستا بر این اعتقاد بودن که ما ذات خودمون رو از طریق آزادی انتخاب میکنیم و مسئولیت اخلاقی خلق میکنیم. در مقام انسان ما از آزادی تصمیم گیری برخورداریم که چجوری بخوایم تصمیم بگیریم. کیبرکه، نیچه، هورتزل، هایدگر بصیرت زیادی در زمینه تعارض‌های بشر نشون دادن. اما فلسفه بیشتر درگیر مشکلات فنی مابعد و طبیعی اخلاق و شناخت به سبک غیر فردی و عینی بود و دلنگرانی‌های آدم‌ها رو در مورد سرنوشت شخصیشون ناچیز و بی‌اهمیت تلقی می‌کرد. فیلسوفان اگزیستانسیال با هم دیگه تلاش کردن تا به این دلنگرانی‌ها بپردازن و با این کار اگزیستانسیالیسم رو به یک فلسفه پر اهمیت قرن 20 تبدیل کرد. ژان پل سارتر تدوین اصل اساسی اگزیستانسیالیسم که اگزیستانس بود یا همون هستیداری که مقام داشت بر ذات این اتفاق می‌افتاد. نام ژان پل سارتر در زمره فیلسوفان اگزیستانسیالیست قرار داره و این گفته به این معنیه که ما ذات خودمون رو با آزادی اراده و مسئولیت اخلاقیمون میسازیم. این گزاره درست عکس مابعد و طبیعه سنتی که از روزگار افلاطون بوده که ذات مقدم بر هستی. به این معنی که خود یا روح راستینمون جاودان است و ما اون رو خلق نکردیم. به جرات میتونیم بگیم که فلسفه‌ای مثل کارل مارکس و هایدگر اندیشه‌های سارتر رو شکل دادن. سارتر با بسیاری از اهداف سیاسیش
کمونیست مارکس رو همراه خودش میدونه، مخصوصاً با سرنگونی سرمایه‌داری. با این حال سارتر برخلاف مارکس که به گروه‌ها اهمیت میداد، بر فرد تاکید میکرد. سارتر روش پدیدارشناسی هوسرل رو تحسین میکرد، اما به نتیجه‌های متفاوتی در مورد موقعیت انسان رسیده بود. اون هایدگر رو میستود که دغدغش هستی بود، اما سارتر اگزیستانس یا همون هستیداری دغدغش بود. هایدگر گفته تنها مسئله اخلاقی اینه که ما چجوری با این آگاهی که قراره بمیریم روبرو میشیم و برای سارتر ملحد تنها مسئله موقعیت انسانی ما در جهان بدون خدایان. پیغام سارتر ساده بود: ما پا به عصر اگزیستانسیالیسم گذاشتیم که هیچ طرح و قصد الهی در آن وجود نداره. زندگانی اغلب عقل ستیز یا هول‌انگیزه و تنها ارزش‌های راستینش اونایی هستن که ما برای خودمون خلق می‌کنیم. اون میگفتش که هم ما شخصی داریم که مستعد فداکاری در دوستیه و هم مستعد به قساوت‌های منزجر کننده نسبت به هم دیگه، و این بحث بخت و اقباله که توی بدبختیت که ناکام به دنیا بیای و ناکام از دنیا بری نقش داشته باشی، یا توی سلامت عقل و جسم بخوای زاده بشی و به دنیا بیای و زندگی بکنی. سارتر با زیگموند فروید و مارکس هم عقیده بود اینکه ایمان به خدا کودکانه است میلیون‌ها آدم رو در طول قرن‌های دیگه به خاطر اعتقادات دینیشون کشته. کائنات نسبت به ما بی‌اعتناءه. درست و غلط وجود نداره. اگر میلیون‌ها نفر در جنگ کشته بشن، خورشید بر کشته شدگان و کشندگان یکسان میتابه. طبیعت میگه که اصلا اهمیتی نمیده، غم همچین چیزایی رو نداره. هیچ نوع رب و نوعی که قواعدش رو دیکته بخواد بکنه وجود نداره. ما نحوه انتخاب زندگیمون کلا تنهاییم و بنا به عقیده سارتر انسان محکوم به آزادیه، که همون اختیار. ما اینجا روی زمین هر چیزی رو که برای بهتر کردن زندگیمون مورد نیازه در اختیار داریم و این با ماست که اون رو به کار بگیریم و این وظیفه و تعهد فرد اگزیستانسیالیسمه و اگر این کار رو نکنه طبیعیه که با سختی و مشقت و بدبختی قرار سر و کار داشته باشه و در اصل تمام دیدگاه‌های مابعد و طبیعه رو میذاره کنار و دیدگاه دینی و اعتقاد بهش نداره و کاملا تفکراتی این جهانی داره یا همون هستی داری. مرسی که تا اینجا تماشا کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. مرسی که هستید. تا دیداری دیگر، بدرود.